سلام. سلام. خوبی؟ چقدر خوب شده. به به. وای. نوش جانه. نریزه سرش.
جانم ببخشید. آمدم. سلام. سلام. خوبی؟ مرسی. خسته نباشین. تحویل دست شما. در نکنه. چقدر خوب شده. خوب شده؟ خیلی. رنگش تغییر کرد؟ نه همونه. توی چای بخور تا من سالت درست بکنم. به به. وای. دست در نکنه. خیلی خوشمزه بود. نوش جانت. به نظر من خوشمزه بود.